من دوست دارم سگ نگه دارم، ولی از پارسشون خیلی بدم میاد. شما دوتا همدیگر رو خواستین؟ بله. آقا راهام خسته که نشدی؟ آقا دیوان، آقا دیوان، آقا راهامو ببر بیرون تاب سواری کنه، بعدش هم ببر آمفی‌تئاتر، براش فیلم مورد علاقه‌شو بذار. آمفی‌تئاترم داری؟ بله، وقتی که بری اونجا حس میکنی تو سینما نشستی. بابا میتونم برم؟ آره حتما. برو عزیزم برو. خب اولین بار ملاقات کجا بود؟ تو همون عروسی. نه شما دوتا اولین بار همدیگه رو کجا دیدین؟ ما با هم دانشگاهی بودیم. اول کی گفت دوستت دارم؟ من گفتم. طبیعیه. بعدش ایشون کی بهتون جواب داد؟ یه رو بعدش نه؟ یه رو بعد خیلی زوده مگه نه؟ کی عروسی کردین؟ یه سال بعد. وای خیلی عجله داشتین. به نظرم که هر دوتون خیلی خوش شانس. من یکم خوش شانس دارم آقا شهیار. ایشون منو ساخت. وقتی دیدمش حس کردم دیگه هیچی نمیخوام. ناراحت نمیشین؟ راستشو بگم، هر کی ایشونو ببینه همینو میگه، من هیچی نمیخوام. منم میتونم آمفی‌تئاترتون رو ببینم؟ بله حتما، چرا که نه؟ بیای نشونتون بدم. بفرمایین دیگه. ای بابا. آقا دانیال لطفاً بهم اجازه بدین ایشونو تا آمفی‌تئاتر هدایت کنم. بله حتما، بفرمایید. خب حالا بفرمایید. عجب احمقی من. من چی میگفتم؟ میگفتم که آقا دانیال ناراحت نشین، هر شخصی ایشونو ببینه همینو میگه، من هیچی نمیخوام. لطفا بهم بگین من دروغ گفتم؟ من نمیدونم. خیلی خوب باشه، خیلی خوبه، عالیه. شما به شوهرتون بگین من هرچی که دارم و ازم بگیره، ولی محفششو به هم بده.